درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر و مادر گرامی هستم با مجموعه تازه‌ای که با هم شروع کردیم، امشاسپندان. ما یک قسمت رو ضبط کردیم و الان این برنامه دوم هست که میریم پیش پدر و مادر تا بشنویم راجع به امشاسپندان ایرانی. عمر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر دانشپژوهان جوان و دیگر جویندگان دانش که خواهان گفتن و شنیدن از آیین نیاکان برجاوند بنیاد خود هستند. در نشست پیشین به اندازه‌ای که در زمان این برنامه می گنجید کوشیدیم تا پیش زمینه آشنایی با گرامینامه اوستا و گاتهای زرتشت را فراهم کنیم. گاتها در بردارنده همه سخنان و آموزه‌هایی هستند که ما به نام فرهنگ زرتشتی می‌شناسیم و از راه آنهاست که می‌توانیم به جانمایه سخنان زرتشت راه بیابیم و پیام برجاوند او را بشناسیم. زرتشت سخنانی گفت و سرود که پیش از او کسی نگفته و نسروده بود. چنانچه خود در بند سوم سرود 28 یسنا میگوید: ای راستی و ای منش نیک. ببینید چه زیباست. روی سخن زرتشت با راستی و منش نیک است. ای راستی و ای منش نیک و ای مزدا اهورا، من برای شما می سرایم با سرودی که پیش از این کس نسروده است، تا توانایی مینوی و پارسایی در ما فزونی گیرد. یعنی چه؟ یعنی هر یک از ما اگر راستی پیشه کنیم و منش نیک داشته باشیم، زمینه فراهم می شود که شادی و نیکی و توانایی معنوی و پارسایی در ما فزونی می گیرد. از زمان زرتشت تا به امروز سخنسرایان بیشمار پا به میدان هستی گذاشتند و با سرودن ترانه ها و چکامه ها و شاهنامه ها و رزمنامه های شورانگیز به زبان های گوناگون گلستان ادب جهان را پر بر و بار و پر رنگ و بو کردند. ولی هیچ سخنسرایی تا کنون نتوانسته بر زرتشت پیشی بگیرد و سخنی فراتر از 3 شالوده بنیادین اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک او بسراید. به باور من تا زمین برجاست کسی نخواهد توانست سخنی فراتر از این بگوید. اگر نیک بنگریم به روشنی خواهیم دید که تنها آن بخش از ادب جهان جاودانه مانده است که خمیر مایه اش از این 3 پرتو خداوندی بهره گرفته باشد. یعنی همین اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک. جاودانگی شاهنامه فردوسی تنها برای این نیست که به پارسی سره و به شیوایی هرچه بیشتر سروده شده و در آن از والامندی های ملی ایرانی سخن به میان آمده است. جاودانگی شاهنامه به باور من برای این است که 3 گوهر اندیشه و گفتار و کردار نیک همانند خیزابهای دلانگیز یکی پس از دیگری در این گرامینامه سر بر میکشند و چشمانداز خواننده و شنونده را شور زندگی میبخشند. در هیچ بخشی از شاهنامه سخن از انتقام کور در میان نیست. اگر می رویم کین ایرج را از کشندگان ناجوانمرد او بستانیم، می دانیم کین از کدامین کس بستانیم، چگونه بستانیم و چه زمان دست از کارزار برداریم. کین را پی نگیریم. در این میدان کین خواهی هیچ بیگناهی نباید کشته بشود. هیچ بیدادی نباید بر کسی یا بر سرزمینی روا داشته باشد. کیخسرو پسر سیاوش
که به کینخواهی کشته شدن ناجوانمردانی پدر به دست افراسیاب برخواسته است، در پی پیروزی رزماوران ایران را از هر گونه بیداد بر دشمنان باز می‌دارد. بر دشمن هم نباید بیداد ورزید. چنین گفت کیخسرو هوشمند که هر چیز کان نیست ما را پسند، نیاریم کس را همان بد برو. کاری که برای ما پسندیده نیست، آن ناپسندیده را بر دیگری روا نخواهیم داشت. ستم ناپسند است، پس ما نیز نباید بر دیگران ستم بورزیم. اگر چند باشد جگر کینه جو. ببینید هر اندازی که این جگر ما کینه جوی باشد، ولی نباید در پی انتقام. چو از کار آن نامداران بلند، بر اندیشم اینم نیاید پسند. هنگامی که می اندیشم بر کردگار نیاکان خود، اینم نیاید پسند. یعنی کینجویی، یعنی انتقام گیری نیاید پسند. که بد کرد با پرهنر مادرم. افراسیاب پدر بزرگ من با مادر پرهنرم بد کرد. نگاه کنید چه کینه‌ای به دل دارد. میگوید که بد کرد با پرهنر مادرم، کسی را همان بد به سر ناورم. کسی که بر مادر من ستم ورزید، من بر او چنان ستمی نخواهم ورزید. من نمیدانم آیا میتوانیم شفای این سخن را دریابیم. ببینید فرنگیس مادر کیخسرو دختر افراسیاب و دلدادی سیاوش بود. کیخسرو میگوید او افراسیاب تبهکار بر مادرم ستم بسیار ورزید، ولی من با همه آتش کین که در سینه دارم نمیپسندم که با او و با خویشان او و با سپاهیان او همان کنم که او با پدر و با مادر من کرد. بفرمودشان بازگشتن به جای. سپاهیان را بفرمود بر سر جای خود بازگردید. دست از خون ریختن بردارید. چنان پاکزاده جهان کد خدای. این را از کجا آورده است کیخسرو؟ فردوسی از کجا آورده است اینها رو؟ از سروده های زرتشت. یک به یک نشانتان خواهم. بدیشان چنین گفت کیخسرو به سپاهیان، به پهلوانان ایران، به سران سپاه ایران میگوید بدیشان چنین گفت که ایمن شوید، ز گوینده گفتار بد مشنوید. ز گوینده گفتار بد مشنوید. اگر خرد باخته دبنگی شما را به انتقام گیری برانگیخت، گوشی برای دهان یاوه پرداز او نباشید. گوش نکنید. ببینید یک بار دیگر این را با هم نگاه کنیم. ز گوینده گفتار بد مشنوید. هر سخنی که شنیدنی نیست، شنیدنی هست ببخشید ولی به کار بستنی نیست. بشنو ولی به کار نبند. گوشی نباشید برای دهان بدگو. اینجاست که گفتار نیک، اگر گفتار نیک است آری باید پسندید و باید به کار گرفت. ولی اگر گفتار بد است چه؟ اگر خرد باخته دبنگی شما را به انتقام گیری برانگیخت، گوشی نباشید برای دهان یاوه پرداز بود. انتقام کور در خور ما ایرانیان آزاده نیست. این را من نمیگویم، این را فردوسی از زبان کیخسرو میگوید. ببینید سراسر شاهنامه در پرتو این گونه سخنان است که میدرخشد که از این پس شما را ز من بیم نیست، مرا بی وفایی و دشخیم نیست. تن خویش را بد نخواهد کسی، چو خواهد زمانش نباشد بسی. کسی که بر تن خود ستم بورزد زندگانی درازی نخواهد داشت. بباشید ایمن به ایوان خویش،
به یزدان سپرده تن و جان خویش. به ایرانیان گفت پیروزبخت، بماناد تا جاودان تاج و تخت. ز دلها همه کینه بیرون کنید، به مهر اندرین کشور افسون کنید. ز دلها همه کینه بیرون کنید، به مهر اندرین کشور افسون کنید. جادوگری کنید، جادوی مهر بیفشانید در این کشور. بکوشید و خوبی به کار آورید، بکوشید و خوبی به کار آورید. چو دیدند سرما بهار آورید. آقا این مردم سرما دیدند، چشم به راه یخبندان نیستند، بهار میخواهند. شما بهار بیاورید. زهون ریختن دل بباید کشید، سر بیگناهان نباید برید. آقا سربازی است، آمده است، خواه ناخواه باید می آمد. اکنون که ما چیره گشتیم، اکنون که ما پیروز گشتیم در این نبرد، سر بیگناهان نباید برید. نه مردی بود خیره آشوفتن، به زیر اندر آورده را کوفتن. این آیین مردانگی نیست. کسی که تسلیم شده است، شکست خورده است، سرش را بکوبی، گونه نیست. نه مردی بود خیره آشوفتن، به زیر اندر آورده را کوفتن. ز دلها همه کینه بیرون کنید، به مهر اندرون کشور افسون کنید. ز خون ریختن دست باید کشید، سر بیگناهان نباید برید. همه راستی، همه زاشتی، همه زاشتی یعنی از آشتی، کام مردم رواست، که نابود باد آنکه او جنگ خواست. همه زاشتی از آشتی، کام مردم رواست، که نابود باد آنکه او جنگ خواست. در کران تا کران شاهنامه همیهنان هم سخن از خردورزی و مهر در میان است و این همه برآمده از اندیشه های زرتشت است. چرا؟ چون فردوسی یک زرتشتی است. چرا فردوسی میداند ولی آن ابو منصور عبدالرزاق نمیداند؟ برای که ابو منصور عبدالرزاق یک مسلمان است، در خانواده مسلمان پرورش یافته است، همه چیز را از یاد برده است. ولی فردوسی یک زرتشتی است، میداند چه میگوید. از این روز که میگویم در سراسر شاهنامه، در کران تا کران شاهنامه، همه جا آراسته برانگوی خرد است. این خرد از کجا آمد؟ این دانش، این بینش باز هم از آموزه های زرتشت. کنون ای خردمند ارج خرد، اینها را برای شما گرد آوردم تا که نه تنها در یک بخش در گرامیت خرد، بلکه شاهنامه چگونه نامی است. چرا شاهنامه را شاه نامه های جهان میگویند؟ برای اینکه در پرتو اندیشه های جهان آرای زرتشت پرورده شده است. کنون ای خردمند ارج خرد، بدین جایگه گفتن اندر خورد. بگو تا چه داری بیار از خرد، که گوش نیوشنده زو برخورد. خرد افسر شهریاران بود، خرد زیور نامداران بود. خرد زنده جاودانی شناس، خرد مایه زندگانی شناس. خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دست گیرد به هر دو سرای. از او شادمانی و زویت غمیست، از اویت فزونی و زویت کمیست. چه گفت آن هنرمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. هشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه داند ورا. از او ای به هر دو سرای ارجمند،
گسسته خرد پای دارد به بند. خرد چشم جان است چون بنگری، تو بی چشم شادان جهان نسپری. نخست آفرینش خرد را شناس، نگهبان جان است و او را سپاس. سپاس تو چشم است و گوش و زبان، که از این سه رسد نیک و بد بیگمان. گفتار نیک، اندیشه نیک و کردار نیک. خرد را و جان را که یارد ستود، وگر من ستایم که یارد شنود. بزرگا چو کس نیست گفتن چه سود، از این پس بگو کآفرینش چه بود. تویی کرده کردگار جهان، شناسی همی آشکار و نهان. همیشه خرد را تو دستور دار، همی هنم تو را میگوید. پسران و دختران خوب ایران زمین، شما را میگوید همیشه خرد را تو دستور دار. هیچ کاری بیرون از پرتو خرد انجام نده، بدو جانت از ناسزا دور دار. ز هر دانشی چون سخن بشنوی، ز آموختن یک زمان نغنوی. چو دیدار یابی به شاخ سخن، بدانی که دانش نیاید به بن. خردمند پیروز با سنگ و هنگ، به نیک و بد خود شناسد درنگ. به هوش و به اندیشه و هنگ و رای، زمین و زمان آورد زیر و پای. یعنی با اندیشه و گفتار و کردار نیک، زمین و زمان آورد زیر پای. خرد را کنی بر دل آموزگار، بکوشی که نفریبدت روزگار. ز شمشیر دیوان خرد جوشن است، دل و جان دانا بدو روشن است. گذشته سخن یاد دارد خرد، به دانش روان را همی پرورد. گذشته سخن همان تاریخ است. یک خردمند تاریخ خود را می‌داند، از یاد نمیبرد. چو خواهی ستایش پس مرگ تو، خرد باید ای نامور برگ تو. دارایی، توانمندی اینها نیستند. آنچه که از تو چیز نیکی به یادگار خواهد ماند تا جاودان، نام نیک است، مانند خود فردوسی. سخن خوب گوید چو دارد خرد، آدم‌های خردمند سخنان خردپذیر، سخنان نیک میگویند، به نیک میاندیشند، به کردارشان نیک است. چو باشد خرد رسته گردد ز بد، نکوتر هنر مرد را بخردی است، که کار جهان و ره ایزدی است. چو از سر خرد رفت و از چشم شرم، همان نام و ننگ و همان سرد و گرم. در میان مردمی که خرد از میان رفته باشد همین است که می‌بینیم. دلی که از خرد گردد آراسته، چو گنجی بود پرزر و خواسته. کسی کو خرد جوید و ایمنی، نتازد سوی کیش اهریمنی. نتازد سوی اسلام و مسلمانی، نتازد سوی قاتلوهم فی سبیل الله، نتازد سوی انتقام کور، نتازد سوی موشک زدن به هواپیمای مسافربری و جان بیگناهان را گرفتن، نتازد سوی بمب گذاشتن در میان مردم و جان بس بسیاران را گرفتن، نتازد سوی کشتن بیش از 100 تن مردم بیگناه نمازگزار در بلوچستان، نتازد سوی این همه کشتن و بردار کشیدن و شکنجه کردن و خون ریختن و کور کردن و خشکاندن رود و تالاب و دریاچه. خردمند چنین نمی کند. اگر یار باشد روان با خرد، به نیک و به بد روز بر نشمرد. زبانی که اندر سرش مغز نیست، اگر در ببارد همان نقص نیست. نگه کن که تا تاج با سر چه گفت، که با مغزت ای سر خرد باد جفت. تاج میگوید با سر که آقا این تاج به کار تو نمیخورد، که با مغزت ای سر خرد باد جفت، نه تاج.
کسی را کش از بن نباشد خرد، خردمندش از مردمان نشمرد. بد و نیک بر ما همی بگذرد، نباشد دژم هر که دارد خرد. اگر مردم ایران، ما مردم در سال 57 اندکی خرد می داشتیم، خود را دچار این روزگار بدهنجار نمی کردیم. ببینید، نباشد دژم هر که دارد خرد، از نشان میدهد که ما مردم که دچار این دامچالی سیاه روزگاری گشتیم خرد را از دست داده بودیم. اکنون زمان فرا رسیده است که شما جوانان ایران، شما دختران و پسران و خوبچهر ایرانی خود را به خرد بیارایید، نه با گوهرهای گرانبها. اینها به درد شما نمیخورد. خرد را گردن آویز خود کنید، نه سنگهای گرانبها را. هر آن کس که دارد ز دانش خرد، سر مایه کارها بنگرد. نمیرد کسی کو روان پرورد، به یزدان پناهد ز راه خرد. خرد گیر که آرایش جان بود، نگهدار گفتار و پیمان بود. هر آن نامور کو ندارد خرد، ز تخت بزرگی کجا برخورد. خردمند و دانا و خرم نهان، تنش زین جهان است و دل زان جهان. چو باید که دانش بیفزایدت، سخن یافتن را خرد بایدت. برامش بود هر که دارد خرد، سپهرش همی در خرد پرورد. به آزادی است از خرد هر کسی، چنان چون ننالد ز اختر بسی. خرد پرورد جان دانندگان، خرد ره نماید به خوانندگان. تنومند کو را خرد یار نیست، به گیتی کس او را خریدار نیست. بیش از 900 بار، شاید من درست نشمردم، بیش از 900 بار واژه خرد در شاهنامه به کار رفته است. در هیچ نامه‌ای در میان نامه‌های جهان پیدا نمی‌کنید این همه ستایش خرد که در شاهنامه هست. همین آیین خردورزی و مهرورزی که برآمده از 3 آموزه بنیادین اندیشه و گفتار و کردار نیک زرتشت بود، به مردم ایران چنان توانمندی بخشید که بر بخش‌های بزرگی از جهان به پایگاه سروری رسیدند و کورش‌ها و آرتمیس‌ها و یوتاپ‌ها و آریوبرزن‌ها در میانشان بالا برافراشتند. در چرخه‌های پسا اسلام نیز توانستند حافظ و سعدی و ابوریحان بیرونی و زکریای رازی، پور سینا، خیام و کهکشانی از ستارگان پرفروغ فرهنگ و هنر و دانش با آسمان فرهنگ جهان ارمغان کنند. این همه در پی همان آموزه های زرتشت بود. 3 بنیاد: اندیشه نیک، گفتار نیک، کردار نیک. هر سخن دیگر سخن افسوده است. چنین بود در این سرزمین، در این خاک زرخیز ایران زمین نبودند جز مردمی پاک دین. همه دینشان مردی و داد بود، و از آن کشور آزاد و آباد بود. چو مهر و وفا بود خود کیششان، گنه بود آزار کس پیششان. نمانند امروز همه بنده ناب یزدان پاک، همه دل پر از مهر این آب و خاک. پدر در پدر آریایی نژاد، ز پشت فریدون نیکو نهاد. بزرگی به مردی و فرهنگ بود، گدایی در این بوم و بر ننگ بود. کجا رفت آن دانش و هوش ما، که شد مهر میهن فراموش ما. که انداخت آتش در این بوستان، که از آن سوخت جان و دل دوستان. چه کردیم کین گونه گشتیم خوار، خرد را فکندیم اینسان ز کار. نبود این چنین کشور و دین ما،
کجا رفت آیین دیرین ما؟ به یزدان که این کشور آباد بود، همه جای مردان آزاد بود. در این کشور آزادگی ارج داشت، کشاورز خود خانه و مرز داشت. گرانمایه بود آن که بودی دبیر، گرامی بود آن کس که بودی دلیر. نه دشمن در این بوم و بردانه داشت، نه بیگانه جایی در این خانه داشت. از آن روز دشمن به ما چیره گشت، که ما را روان و خرد تیره گشت. از آن روز این خانه ویرانه شد، که نانآورش مرد بیگانه شد. چون ناکس بده کت خدایی کند، کشاورز باید گدایی کند. به یزدان که گر ما خرد داشتیم، کجا این سرانجام بد داشتیم. بسوزد در آتش گرد جان و تن، بعد زندگی کردن و زیستن. اگر مایه زندگی بندگی است، 200 بار مردن به از زندگی است. بیا تا بکوشیم و جنگ آوریم، برون سر از این بار ننگ آوریم. این زندگی که زندگی نیست، از مردگی هم بدتر است. هر سروده و هر چکامه ای که از آموزه های زرتشت بی بهره بود، پس از اندک زمانی در غبار زمان گم شد و نشانی از آن بر جای نمود. ولی شاهنامه ماند. از این رو با دلیری میتوان گفت که زرتشت خمیر مایه و جان مایه شاهنامه های کلان را سروده است. زرتشت شاهنامه را نسروده است، ولی جان مایه شاهنامه را زرتشت سروده است. چرا؟ چون زرتشت از راستکاری، پیمانداری، نوشوندگی، نوسازی، از پدید آوردن خانمان و روستا و شهر و کشور آباد، از میهن پرستی، مهرگستری، دادگری، شادزیوی، شادی پراکنی، نیک اندیشی، نیک گفتاری، نیک کرداری، از منش والا، از شهریاری، از رسایی و جاودانگی و از بسیاری دیگر از ارزش‌های والا سخن گفت و زنان و مردان جهان را برانگیخت تا آیین او پیش گیرند و دستیاران خدا در کار آفرینش جهان باشند. از آنجا که زرتشت به ریزه ها نپرداخت و کاری به کار زندگی روزمره و خور و خواب و پوشاک و نوشاک مردم نداشت، به همین 17 سرود بسنده کرد و گاتهای خود را چنان خورشیدی درخشان در آسمان تاریخ اندیشه فراز آورد. در بند یکم از سرود 34 یسنا میگوید: نزدا اهورای همه توانا چنین برنهاده است. ببینید همیهنانم خواهش میکنم همین یک سخن را گوش کنید. این که میگویم در توش جانمایه شاهنامه را سروده است، سخن یاوه‌ای نمیگویم. در توش میگوید نزدا اهورای همه توانا چنین برنهاده است که شادمانی از آن کسی است که به دیگران شادمانی بخشد. یعنی چه؟ یعنی افشین جان من، پسر خوب من، یعنی تو هر اندازه که بکوشی که برای خود زندگانی شادمانی پدید بیاوری نمیتوانی، ناشدنی است. میخوایی شاد باشی، مرا شاد کن، خواهرت را، برادرت را، همسایت را، دوستت را، همشهریت را، کسانی که با تو زندگی میکنن، کسانی که با تو زندگی نمیکنن ولی در شهر و کشور تو هستن، در شادمانی آنها بکوش، آنگاه خود تو خواه ناخواه به شادمانی خواهی. این یک آیین است، این یک دستور است. میگوید من برای پیشرفت و نگاه داشته آیین راستی خواهان استواری و توانایی هستم. ولی این استواری و این توانایی تنها از راه دانش و از راه خرد و از راه داد به دست خواهد آمد. ای پارسایی، آن پرتویی را که پاداش زندگانی نیکمنشانه است به من ارزانی دار. ببینید
پرتو زندگی نیکمنشانه را از پارسایی و از خرد خود و از وجدان خود درخواست می کند. به گدایی به در این امام و آن امام نمی رود. از خرد خود، از کنش خود درخواست می کند، از وجدان خود درخواست می کند که این همه را به من ارزانی بدن. ولی چرا گاتها را سرودهای مینوی می گویند؟ مینو همان پردیس یا سرای درخشان یا بهشت است. راهیان راه زرتشت بر این باورند که اگر مردمان به راهنمودهای ساده و آسان زرتشت گوش فرا دهند و آنها را در زندگانی روزمره خود به کار گیرند، می توانند بهشت را بر روی زمین بیاورند و ریختاری بهشتی به زندگانی خود بخشند. یعنی نیازی نیست که ما چشم به راه جهان آخرت باشیم. بهشت در همین جا، در پرتو خرد و اندیشه نیک. خب گمان میکنم تا همین جا بس کنیم. اگر موافق باشی افشین گرامی، در نشست آینده برویم به سراغ دیگر واژه‌های بنیادین در سروده‌های زرتشت تا برسیم به امشاسپندان. من میدانم که یاران چشم به راه امشاسپندان هستند، ولی با این پیش زمینه‌ها اگر اینها را نگوییم به باور من خود امشاسپندان آنگونه که باید جا نخواهند افتاد. ما این پیش زمینه‌ها را فراهم می‌کنیم با یاری تو افشین گرامی تا در نشست‌های آینده اندک اندک برسیم به خود امشاسپند و امشاسپندان که ببینیم آنها چیستند. خود امشاسپندان برآمده از همین اندیشه اند. همین اندیشه، همین آموزه اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک. این سه یعنی خدا، این سه یعنی بهشت، این سه یعنی جاودانگی، این سه یعنی امشاسپندان، یعنی ایزدان، یعنی زندگانی پر از شادی در پرتو اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار. و همین ساده، بسیار بسیار ساده است. کاری ندارد اینکه این بخور آن نخور، این بکن آن بکن، این بکش آن بکش، سر این ببار آن بسوزان. با اینها کاری ندارد. با چادر زنان، با روسری زنان، با اینکه تو چه بپوشی، چه بخوری، چه بنوشی، کاری به این کارها ندارد. هر چه دوست داری بخوری. میخواهی نوشابه های بستی بخش بخوری، بخور. اگر اندیشه نیک تو به تو پروانه میدهد، بخور. اگر اندیشه نیک تو به تو پروانه میدهد که تو در قم برهنه را بروی، خب برد. ولی یادت باشد در پرتو اندیشه نیک. خب این اندیشه است که به من پروانه نمیدهد که من زیاده روی کنم در پرخوری، در زیاده نوشی، در نوشیدن نوشابه های مستی آور یا مستی بخش، یا در داروهای نمیدونم مواد مخدر یا اینها. این اندیشه نیک است که پروانه چنین کاری نمیدهد. فرمان الهی نیست. الله نمیتواند به من بگوید این بکن آن نکن. اندیشه من است که بر من پرتو میافشاند، به من بگوید این کار درست است انجام بده، این کار درست نیست انجام نده. این میشود همان امشاسپند که به آن خواهیم رسید. بله، و البته اون منش و روشی که شما الان بهش اشاره کردین که دیگران رو شاد کن، و خب مسلماً وقتی که شما در یک حالت دیگه قرار، مثلا چه میدونم با همین مواد مخدر یا با همین مشروبات الکلی، ممکنه که شما یه جوری دگرگون بشی که به دیگران صدمه بزنی. مثال میگم میخوام بگم که اون پرنسیپ یا اون خطی که برای ما گذاشتن اینه که دیگران رو شاد کن، به دیگران شادی بده. بله، تو نمیتوانی، خودت تو نمیتوانی به شادی برسی، ابزار شادمانی نداری. ببینید درست است که میگوید اهورامزدا شادی رو آفرید که همه آفریدگان در شادی بایستند، ولی این شادی برای آدمی باید که یک زمینه داشته باشه. زمینه شادی فراهم نمی شود مگر هر کسی در شادونیدن دیگران بکوشم. یعنی من بکوشم تو را شاد کنم، تو در شادی من بکوشی، آنگاه هر دوی ما شاد. ولی اگر من تنها برای شادمانی خود بکوشم هرگز شدنی نیست. می شود چه؟ شما نگاه کنید، ببخشید من زمان کوتاهی خواهم گرفت، میدونم زمان برنامه به پایان رسید، ولی نگاه کنید در ایران ما این همه دزدی، این همه چپاول،
ولی آیا به راستی این دزدان شاد هستند؟ نیستند، نگرانند. در یک خیزش بزرگ مردمی همه کاخهاشون به آتش کشیده خواهد شد، پوست از تنشان خواهند کند، نگرانند. آیا یک شب این مردم میتوانند به آرامی بخوابند؟ نمیتوانند. پس این شادی نیست. شادی راستین آنگونه میشد که رهبران کشور از خود سید علی خامنه ای تا دیگران اگر میکوشیدند در شاد ساختن مردم را به شادی برسانند، آنگاه میدیدی که سید علی خامنه ای چه خواب خوشی میخوابید، چه اندازه خوش میشد. ولی نمیتواند بخوابد این بیچاره، از ترس، از درد وجدان، از 1001 درد بی‌درمان دیگر آرامش ندارد. چرا؟ چون دیوان بر او چره گشتن، نه شادی اوراقی. ببخشید. نه خواهش میکنم. به هر حال ممنون. من فقط اضافه بکنم که من شخصا هیچ مشکلی با نوشیدن مشروبات الکلی ندارم. شما اگر شاد میشی و دیگران هم شاد میکنی، بنوش و شاد باش و شاد کن دیگران رو. من هم گرفتاری ندارم، ولی هر چیزی به اندازه. ببینید نوشیدن می بسیار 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 مباراست. بسیار اصلا شاهنامه بدون می شاهنامه نمیشود. رزم و بزم ما همیشه با می و خونیاگری و رزم و بزم و ایناست. ولی اندازه، خود واژه اندازه به یاد داری که چندین بار من در داستان فریدون روی واژه اندازه، یعنی از اندازه فزون نباید. ولی کسی نگفته است که ما یک جام می ننوشیم. مگه می شود می ننوشید؟ نه، بسیار هم گواراست، بسیار هم گواره جانتان باشد، ولی اندازه در پرتو خرد نگه داشته می شود. یعنی من باید بدانم چه اندازه باید بنوشم که دچار مستی نشوم، آزار دیگران رو فراهم نکنم، به خودم آسیب نزنم. حالا دیگران که جای خود دارن، به تن خودم آسیب نزنم دست کم. شما نه تنها نوشابه های مستی بخش، آب رو هم اگه بیش از اندازه بخوری خب با خود زیان زده ای. درسته. بله، سپاسگزارم و تا دیداری بعد. اگه سخن دیگه نیست، بدرود.